سوال کرده مادره، گفته وقت سن بالا شد هر تار موی را ملائک سفید میکند، پس از کافران چطور سفید میشه؟ مادر گرامی، الله جل مجدود در این عالم هر شی را بر اسباب گذاشته. هر شی از خود سبب داره. چرا خنک میخوری؟ هوا سرد شده. چرا گرمی میکنی؟ هوا گرم شده. این سببی است و الا این مؤثر حقیقی الله جل مجدود. چرا گوشت هستی؟ نان نخورده. در حقیقت غذا کسی را سیر نمیکنه اگر الله جل مجدود نخواه. پس الله جل مجدود در هر شی در این عالم یک تاثیر گذاشته، یعنی هر شی روی اسباب پیش میره. بنابراین کسی که مویش ریشش یا موی سرش سفید میشه، در گذشته از زمان همین ماده رنگامیز بدنی که در بدن گذاشته شده او از بین میره، سیاهیش از بین میره، باز خود به خود سفیدی بروز میکنه. او ملائکه را سفید نمیکنه. پس وقتی که تو شد کافر مسلمان هم اشکال نداره موی سرش سفید شد. رفتن قبرستان آیا گناه دارد؟ میگه انسان ها برهنه معلوم میشه. مادر گرامی، قبرستان برای مردان و زنان مستحب هست رفتنش، اما در شرایطی که ما زندگی میکنیم علمای ما، فقهای ما برای زنان اجازه نمیتن به خاطر چند علت. یکی از علت ها می است که همون توازن و همون حجابی که شریعت گفته فعلا خواهرها مراعات نمیکنن و رفتنشان با قبرستان هم با بسیار خواهرها هستن با همون آرایش و با همون پودر و با همون سنگار به قبرستان هم میرن. اوجا که رفتن مشکلات زیاد است، چون عقیده خواهرها ساخته نشده و جور نشده، کارهای دو قبرستان میکنه که خلاف شریعت است. طور مثال گرد قبر دور میزنن، طواف میکنن، خاک قبر را میگیرن به سر صورت اولاد خود میمالن، گریه های بلند بلند میکنن، شم اونجا در میتن، لطه ها آویزان میکنن. این چیزهایی است که در شریعت نیست و با هزاران هم مرد تا قبرستان روبرو میشوند. پس بنابراین بهترین راه امی است که فعلا در هر جایی که هستین دعا بکنین در حق مرده ها. دعا میرسه، چه به قبرستان باشه چه در خانه دعا بکنین. دعا بکنین از ته دل، حجاب کامل را رعایت بکنین. یک مادر خواب دیده تماس گرفت گفت من خواب میبینم 2-3 شب است که پدر از ما روگردان است، پدرم وفات کرده، پدرم از ما روگردان است. با ما برش گفتم که مادر گرامی، قسم تو گناه را انجام میده همین روزا که پدر با گناه تو در داخل قبر اذیت میشه، چون در تربیه خودش کوتاهی کرده. تو گناهی انجام میده که پدر اذیت میشه، پدر از تو گریزان است. روز دوشنبه و پنجشنبه در روایت حدیث داریم ما اعمال زنده ها به مرده ها پیش میشه، از دختر از پسر به پدرش به مادرش پیش میشه. میگه اگه اعمالش زشت بود این پدر چی میگه؟ خدایا من بیزار است می اولاد من نیست. پس در روایت میگه که شما کار نکنید که مرده ها رو شرمنده بکنید به پیش الله. پس به قبرستان رفتن فعلا در شرایطی که ما زندگی میکنیم، چون زنها شرایطش در نظر نمیگیرن، علما میگن نرود. میگه رفتنشان فعلا گناه داره به قبرستان، چون با عطر و پودر و آرایش اونجا هم رفته سر و صداها و جز و فضای زیاد و بی‌صبری ها و حرکات خلاف شریعت. ولی اگر کسی با آداب اسلامی خودش میره به قبرستان، حجاب کامل اسلامی داره، حجابش زرق و برق ظاهری نداره، حجابش همون حجاب است که دین گفته، آرایش نزده، عطر و پودر استفاده نکرده و آداب قبرستان هم میفهمه که چی کار باید بکنه. فقط آداب قبرستان وقت داخل شده السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا ولکم انتم سلفنا و نحن بالاثر، این تحیه قبور است. اینا میگن بعد رفته به طرف از طرف پایش دور میزن، پیش روش آمده استاد میشه یک فاصله. اینجا باز سوره اخلاص میخونین یا هر دعایی که میکنین دعا میکنین و علما میگه بهترم همین است که دعا رو به طرف قبله شد. گرچه بعض از علما میگه اشکال نداره که رو به طرف قبرم دعا بکنین، ولی بهترش این است که رو به طرف قبله باشه. این آداب از دیگه چیزی نداره، فقط دعا کردن است. از قبرها چیزی خواستن اشتباه است، مدد طلب کردن از اونها اشتباه است، پس اولاد از اونها طلب کردن اشتباه است، شفای امراض از اونها طلب کردن اشتباه است. گفته اگر مادر در یک مجلس نشسته غیبت کند اگر مانعشان شود آیا گناه نمی شود؟ نه مانع شوید. برش بگوید مادر گرامی من، مادر عزیز من چرا غیبت میکنی؟ گناه کبیره است.
به زندگی دیگران ما را چی غرض؟ ما خود اصلاح بکنیم. این گناه داره، مادر گناه داره. اگر مادرت گفت من راست میگم، بگو مادر اینی که راست میگی غیبت است. اگر راست نگویی که بهتان میکنی تو. ببینن گناهگار نمیشه. اول باید از خانواده شروع بکنیم. دیدن سریال میگن از غیبت کرد گناه نداره. غیبت گناه خود داره، سریال گناه خود داره. حالا من دیگه غیبت نمیکنم، سریال سعی میکنم. از زیر چکک میخوریم، کجا میشینم؟ زیر نوا. یا از زیر نوا میخوریم، زیر چکک میشینم. گناه است دیگه. حضرت عزیر یه پیامبر از پیامبران خداست. الله جل مجدو برش گفت ای عزیر اذا اذنبت ذنبا صغیرا، وقتی یک گناه خرد کردی به گناهت نگاه نکن، به خدایت نگاه بکن که تو نافرمانی کدام ذات بزرگ را کردی. گرچه گناه کوچک است اما نافرمانی یک ذات بزرگ شده، ذات بسیار با عظمت. نه گناه کوچک است. گناه کوچک جمع شده کلان میشه. سیل از کجا به وجود میاد؟ از قطرات باران. این قطره باران چقدر است؟ این وقتی به کوها باران جمع میشه، این قطرات باران چنان سیل به وجود میاد شهرها را از ویران میکنه. از قطرات باران سیل ساخته میشه. پس گناه کوچک جمع شده یک روز سیل میشه، زندگی تو را میبره. مثل یک کسی به همیشه به شیر آب گرد میکرد، چوپانش برش گفت این کار نکو، مالک من بدبخت میشی، خیر و برکت زندگیت میبره، خیانت نکو به مردم. سخنش گوش نمیکرد. چند مدت تیر شد. یک روز چوپان گوسفندا را برده بود به صحرا. شب خوابیده بودن، ناگهان چوپان شنید یک آواز خیلی خطرناک میآید. چشم خود را باز کرد، دید که یک سیل بسیار کلان و بزرگ با هیبت به سمتشون در حرکت است. خیلی تلاش کرد گوسفندا را از گیر سیل نجات بده. سیل آمد همه را برد. این فقط خود نجات داد. 1000 گوسفند همه رفت، نابود شد. دست خالی برگشت. پرسان کرد مالکش که شیر ناوردی؟ گفت بادار من، شیر چی میکنی که صاحبای شیرم را همراه شیر رفت؟ گفت گوسفندا را همه سیل برد. گفت چگونه؟ سیل از کجا شده؟ هوا که صاف است. بازی چوپانش گفت امو آبایی که در شیر گرد میکردی کل از او یک طوفان جور شده بود، امروز همه گوسفندانت برد. فکر نکن همیشه ما گناه ما همو تو گناه باقی میمونه و کس نمیبینه. طوفان میآید وقتی. شاندن یخک در دندان به یک چند روز گناه ندارد. خب گناه ندارد نوشته کرده دیگه، گناه ندارد گفته. یعنی اگر کسی دندانش مشکل داره، توازن نداره، برابر نیست، یخک به خاطر برابر کردن دندانها او را پیش دکتر زن اشکال نداره، به خاطر که دندانها تنظیم شد. زمانی که یک شخص فوت میکنه آیا همان 40 روز دعا کردن بهتر یا تمام عمر؟ 40 روز کی گفته دعا بکنیم؟ کجای شریعت آمده که 40 روز دعا بکنیم؟ مرده ها همیشه محتاج دعای ما است. اونا مثل غریق هستن، مثل که در داخل بحر دریا کسی غرق شده فغان میکنه دست ما بگیر. مرده ها همیشه نیاز دارن به دعا. تا که زنده هستین در حق مرده هایتون دعا بکنین. 40 روز خاص نیست دعا کردن. اگر به همسایه بعض لوازم خانه ضرورت می شود اما شوهر رضایت ندارد، گناه است؟ این شوهری که رضایت نداره واقعا این شوهر به گناه بزرگ مبتلا میشه. شما سوره ماعون خواندین؟ میخوانید در نماز الذین یراؤون و یمنعون الماعون، یعنی منع میکنن لوازم ضروری که در خانه دارن از همسایه خودشان. اگر همسایه تبر طلب میکنه ندارین، تبر پود کردن. تیشه طلب کنه ندارین، دیگ طلب کنه ندارین. بدترین خانواده این خانواده است. این خانواده ایمانشان کامل نیست. یعنی کسی من کان یؤمن بالله و الیوم الاخر، کسی که ایمان به الله و به روز آخرت داره، پیامبر محبوب صلی الله علیه و سلم میگه فلیکرم ضیفه، اون مهمان خدا گرامی بداره. و بعد میگه من کان یؤمن بالله و الیوم الاخر، کسی که ایمان به الله و به روز آخرت داره، فلا یؤذی جاره، همسایه خود اذیت نکنه.
و همسایه چیزی نیاز شد شما او را بدید و شوهرم بفهمانین که حق همسایه چقدر است. گفت کسی که میتواند با زنی که هیچ اخلاق و انسانیت نداره، یعنی هیچ بند نیست برای شوهر خود، آیا از این قسم زن جدا شدن گناهگار می شود یا نه؟ اگر زنی که هیچ وقت نمیخواهد با تو زندگی بکند، هر چی کردی نشد، نمازم نمیخواند و فرمانم نیست، حتی حدیث داریم رسول صلی الله علیه و سلم میگه در کنار این زن بودن دعای مرد خدا قبول نمیکنه. زنی که هیچ وقت نمیشه اخلاقش نیک، اخلاقش خوب، اجازه است که از کنار از او جدا شود. یک خواهر سوال کرده طفل شکم خود را میتواند سقط کند به خاطر فقر تربیت؟ نه، قطعا نمیتواند. اگر این که یک کس طفل داره در شکم خودش به خاطر که من نمیتونم شکم زیر سیر کنم، پدرش میگه سقط بکن، به هیچ صورت اجازه نیست. شریعت را به هیچ صورت اجازه نداده، ولی به خاطر ضرورت اجازه است. کدام ضرورت؟ ضرورتی که دکتر گفته که اگر این بار این حامله دار شوه، مادر به یک مشکل خیلی سخت دچار میشه، یعنی احتمال هلاکت جان مادر است که مادر هلاک میشه، یا طفلک شیرخور داره هنوز یک ماه و 2 ماه نشده که باز مادر حامله شده، شیر خراب میشه، مزاج طفل خراب میکنه. در این صورت فقها میگن اگر سقط بکن اشکال نداره، اما به خاطری که من نان ندارم شکم زیر سیر کردن نمیتونم، به هیچ صورت اجازه نیست. الله میگه ولا تقتلوا اولادکم خشیة املاق، به خاطری که شکم فرزندان ما سیر کردن نمیتونیم اولادای خود نکشید. قرآن گفته او هم در صورت سقط اجازه هست که از 4 ماه نگذاشته باشه، از 4 ماه تیر شد به هیچ صورت دیگه اجازه نیست. یک سوال کردن، فکر کنم از کشورهای بیرون است. گفته که آیا در جای کار کردن که در اونجا شراب فروخته می شود اجازه است؟ نه، اجازه نیست. به خاطر که اونجا کار میکنی شراب فروخته میشه، حتما تو هم شراب انتقال میدی، دیگه اونجا کار میکنی. انتقال شراب هم پیامبر صلی الله علیه و سلم لعنت گفته است، کسی که شراب انتقال میده. این که سر قبرستان ایره بخونیم کلگی با سطر هست. وقتی حجاب کامل ما داشته باشیم، انسان‌های توانایی را ندارن، او از علم غیب نمیدانند، از داخل ما نمیدانند. پس حتی پیامبر صلی الله علیه و سلم علم غیب نمیدانست. این که بعضی‌ها میگن زنها میرن به سر قبرستان یا لوچ و برهنه معلوم میشن، معنیش این است که اگر با حجاب کامل اسلامی نمیرن، اگر با گناه و معصیت میرن، بله اوجا میرن، حتی قاضی عیاض مالکی میگه اوجا مرده ها به لعنت میکنن. اونایی که رفتنشون با گناه هست، اونا به خاطر قبرستان نرفتن، به خاطری که پند بگیرن نرفتن، به خاطری که چکر بزنن، بهانه‌اش قبرستان است. اینا هستن اونایی که با حجاب کامل اسلامی، خودش بیشتر من توضیح دادم. آیا پسر میتونه بدون اجازه پدر زن بگیره؟ مادر اندر داره، تمام سخن پدرش زیر گپ مادر اندر است. بله میتونه. اگر یک دختر پاک دامن و عفیفه و نجیبه و طاهره را انتخاب بکنه، پسر میتونه زن بگیره و توانایی داشته باشه، میتونه، اشکال نداره. این که کسی زکات خود به مادر کلانش بده میشه؟ نمیشه. با بابا و بیبی چه مادری چه پدری نمیشه، چون چرک مال از دیگه. با او از پول خود بده، زکات ندی، از پول خود بده، او حق دارت است، مادرت است دیگه. مادر کلان هم مادر است. حالا میشه ما بگیم که چرک مال خود جمع میکنیم در مادر خود میتیم؟ مادر حق داره که نفقه به دوش تو حق داره، نفقهش باید بپردازی. یعنی واقعا خیلی پسر بی‌مزه هست که پدر مادرش گرسنه باشه، بیبی و بابیش گرسنه باشه و این فکرش همی باشه که بانک سال بیای با زکات خود اینا بدم. واقعا خیلی بی‌مزه است. پدر و مادر باید بهترین غذا را از دست فرزند خودش بخوره. عمه و خاله میتونه خواهرزاده و برادرزاده بزرگ خود را ببوسد؟ نباید بکنی کاره. میتونه، محرمش است، ولی نباید بکنه. به خاطر چی؟ چون شرایط خیلی فرق کرده. هر شیء که احتیاط لازم هست در هر شیء، حتی فعلا اجازه نیست که خشوع رفته داماد خود ببوس. به خاطر چی؟ به خاطر که اگر چیزی به دل خشوع گشت یا چیزی به دل داماد گشت، تحریکات در بدنشون پیدا شد، اینمی عروس تا قیامت به نیم داماد حرام شد. خیلی گپ جدی است. حرمت مصاهره میگن. فعلا نباید، یعنی بوسیدن ها باید، حتی برادر خواهر نباید ببوس، نیاز نیست به این. فقط قضیه پدر و مادر فرق میکنه، ولی دیگرها تلاش بکنن که
این بوسه نکنین یکی دیگر را. دست دادن اشکال نداره با خاله و عمه چون محرم هستن، ولی بوسیدن از این دوری بکنن.